درود عزیزان، خوش اومدین به ویدیو 133 شربت زغال‌اخته. ما توی این قسمت صحنه‌های احساسی خیلی زیادی داریم و رازهایی که برملا میشه. پس تا آخر ویدیو همراه من باشین و اینجا را ترک نکنین. فاتح با واقعیت تلخی روبرو میشه. اینکه زنش قبل از ازدواج باهاش یه بچه داشته. یه مقداری داد و بیداد میکنه و میذاره میره بیرون و آینه میشکنه و جمو هم که میاد آینه رو جمع کنه دستش میبره. باشاک بهش میگه اینو باید بخیه بزنیم و میریم بیمارستان. حالا دست سالکین جلوی عبدالله خان رو شده و فهمیده که سالکین با همه نقشه‌هاش دونه دونه میخواسته آدما رو از اون خونه دور کنه. سرش داد و بیداد میکنه و به سالکین میگه تو کفاره گناهاتو میخواستی با هدیه دادن پس بدی؟ تو خیلی ناامیدم کردی. مخصوصا حرفایی که راجع به آذرخش خانم زدی. تو حتی میخواستی منو با داداشم هم دشمن کنی. چیمن از این موقعیت استفاده میکنه و میگه من به خاطر امیر اومدم اینجا. شما با مادرم رفتار خیلی بدی کردی. امیر و الیف میخوان از مادرشون دفاع کنن که عبدالله خان بهشون میگه شماها ساکت باشین. بعد از رفتن عبدالله خان سالکین میخواد حرسش رو سر چیمن خالی کنه که امیر ازش دفاع میکنه و وقتی هم که میرن توی اتاق سعی میکنه چیمن رو آروم کنه. عمر و آذرخش نیلای آوردن به خونه. سلماز خانوم هم که از همه جا بی خبره میخواد بدونه که چی شده و نیلای همه چیزو براش تعریف میکنه. از کلانتری به عمر خبر میدن که یائیز فرار کرده. باشاک توی بیمارستان میفهمه که جیمو توی بچگی با اسکیت داشته میرفته که میخوره به ماشین و شکمش هم یه بخیه خیلی بزرگی داره. جیمو هم متوجه میشه که مادر باشاک فوت شده و حالا باشاک به شوهر مادرش میگه داداش تونجای. همون موقع تونجای به باشاک زنگ میزنه و باشاک هم که خیلی ناراحته میگه باید راجع به یه چیزایی با هم صحبت کنیم و میایم پیشت. وقتی میرسن دم در خونه به جیمو میگه تو توی ماشین تنها بشین تا من بتونم همه چیزو برای پدرم توضیح بدم. تونجای وقتی جریانو میشنوه اول از باشاک خیلی عصبانی میشه که چرا همچین چیزی رو از ما قایم کردی؟ اگر به من میگفتی من میتونستم دنبال نوام بگردم. همون موقع هم الیف دائم داره زنگ میزنه به گوشی تونجای و تونجای هم عصبانی و گوشیشو پرت میکنه اونور. این سکانسی که الیف دائما زنگ میزد به تونجای، قیافه تونجای چندان خوشایند نبود، عصبانی هم شده بود و گوشیشو پرت کرد. از اینجا متوجه میشیم که رابطه الیف و تونجای ادامه نخواهد داشت، یعنی اصلا رابطه ای شکل نمیگیره، چون به نظر من تونجای اصلا به الیف به چشم یک زوج نگاه نمیکنه. فقط اونجا توی باغ خود دلش براش سوخته بود و سعی کرد که خود بهش کمک کنه. باشاک میگه من اون زمان میترسیدم این قضیه رو بگم. وقتی هم که تونجای میخواد بدونه که بابای جیمو کیه، باشاک جوابی نمیده و نمیخواد راجع به این مسئله صحبت کنه و میگه من نمیخوام دوباره دل این بچه رو بشکنم، ولی نمیتونم براش مادری کنم. یه دفعه یه بچه بزرگ اومده میگه من بچه‌تم و من مادر شدم. الان هیچ احساسی بهش ندارم. تونجای از باشاک میخواد که بچه رو بیاره و میشینن یکم با هم گپ میزنن. بعدم متوجه میشن که جیمو هم مثل مادرش وقتی که استرسش بالا میره گرسنش میشه. باشاک میگه من براتون غذا درست میکنم و امشب با هم شام میخوریم. وقتی جیمو و تونجای با هم تنها میشن، جیمو میگه مادرم اصلا از اومدن من خوشحال نشد و هیچ سوالی از من نپرسید، در حالی که من دائم دارم ازش سوال میپرسم. تونجای سعی میکنه بچه رو آروم کنه و میگه مادرت توی وضعیتی نیستش که بتونه درست فکر کنه. فاده جواب زنگ باشاک رو نمیده. به این فکر میکنه که زنی که برای بچه خودش مادری نکرده چطور میخواسته برای بچه من مادری کنه؟ عبدالله خان رفته توی اتاق کارش رو داره فکر میکنه. وقتی هم که سالکین براش قهوه میبره هیچ جوره نمیتونه میونه خودش و شوهرش رو درست کنه. عبدالله خان میگه تو باعث شدی که عروسم که مثل دخترم بود از این خونه بره. تو نیتت این بود که اونو از این خونه دور کنی. فاده با فتحی تماس میگیره و میفهمه که باشاک با جیمو از اونجا رفتن. باشاک و تونجای و جیمو با همدیگه شام میخورن و گپ میزنن. وقتی که باشاک متوجه میشه جیمو فردا بلیط داره و میخواد بره، عکس‌العمل چندانی نشون نمیده و میگه بهتره که برگردی. جیمو از این قضیه که مادرش هیچ احساسی نداره ناراحت میشه و میگه من توی آلمان خانواده خوبی دارم.
من فقط میخواستم بیام اینجا آشنا بشم باهات. شایدم اگر تو بزرگم میکردی نمیتونستی اونقدر بهم محبت کنی. هیچ کدوم از افراد خانواده عبدالله خان سر میز شام نیستن. چیمن وقتی با مادر شوهرش تنها میشه یکم باهاش بگو مگو میکنه و سعی داره بهش نیش بزنه. فاتح وقتی که تونجای بهش زنگ میزنه و میگه باشاک اینجاست، یه بهانه‌ای جور میکنه که سر میز شام نره که کسی نفهمه باشاک نیست. عبدالله خان وقتی میاد میبینه که فقط بچهای سالکیم دور میزن، به سالکیم میگه چیزی که میخواستی شد. فقط بچه‌ها تو عروست اینجا هستن. من میرم با برادرم صحبت کنم، بعدشم امشب توی هتل میخوابم. سالکیم خیلی به هم میریزه و چیمن بهش میگه اگه آقا عبدالله به مرحله موندن توی هتل رسیده بدبخت شدین رفت. همه چیز از اونجا شروع میشه. آشنایی ایشیل و عبدالله خانم از اونجا شروع شد. عابدین به سفتاب پیام میده که بلا به دور باشه. اگه ممکنه فردا میام به دیدنه. سفتاب هم مینویسه باشه بیا. وقتی عابدین از اتاق میره بیرون زنش گوشی رو بر میداره و چون رمز نداره همه چیزو میخونه. عبدالله خان میره به خونه عمر و سعی میکنه یکم ازش دلجویی کنه. نورسما هم که از نیلای با خبر شده بوده با شوهرش میاد خونه آذرخشینا و به نیلای میگه امشب بیا با هم دیگه بریم خونه ما. ولی نیلای میگه خونه شما که واقعا جا نیست برای خوابیدن. من یه چند روز اینجا هستم تا ببینم چی میشه. این موقع الهامی یکم میره توی خودش. تو خونه عبدالله خان اول فاتح بعد چیمن میرن به بچه‌ها سر بزنن و اونجا با هم دیگه روبرو میشن. چیمن همه اتفاقات رو برای فاتح تعریف میکنه. وقتی که امیر میاد دنبال زنش رو در باز میکنه در حالی چیمن و فاتح رو میبینه که دستای همدیگه رو گرفتن. این سکانس میتونه برای چیمن دردسرزا باشه. چیمن به فاتح گفتش که من اینجا تک و تنها افتادم، تنها کسی رو که میشناسم تو هستی، پس لطفاً هوای منو داشته باش. همون موقع در باز شد، امیر دید که فاتح دستای چیمن رو گرفته. من فکر میکنم که یک حسادتی اینجا شکل بگیره از طرف امیر نسبت به فاتح. لطفاً اگر تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنین و زنگوله رو هم روشن کنین تا زمانی که ویدیوها آپلود میشه با خبر بشین. باشاک میره توی حیاط و یکم جیمو رو دلداری میده و راجع به اینکه خیلی دنبالش گشته بوده ولی نتونسته بوده پیداش کنه صحبت میکنه. وقتی جیمو از مادرش راجع به پدر خودش سوال میکنه، باشاک میگه چه فایده‌ای داره که بخوای اونو بشناسی، چون اون هیچ وقت هیچ زمانی کنار ما نبوده. همین که من هستم کافی نیست. سالکین پیش خودش میگه من باید برم دنبال شوهرم و با خودم بیارمش به خونه. روی لباس خوابش پالتو میپوشه و توی راهرو هم با چیمن روبرو میشه. چیمن بهش میگه بیچاره دلم براتون سوخت. با این وضعیت دارین میرین دنبال شوهرتون. وقتی هم که سالکین میره الیف زل میزنه به سینه های چیمن و ازش میپرسه مال خودته یا سیلیکونه؟ چیمن هم در جوابش میگه من الان هیچی بهت نمیگم، چون فردا میری به مامانت میگی چیمن به من گفته تو سینه های کوچیکی داری. جیمو روی مبل خوابش میبره و باشاک هم یکم نوازشش میکنه و روش پتو میندازه. فاتح به باشاک زنگ میزنه و میگه میدونم کجا هستی، فردا میام پیشت. وقتی سالکی میرسه به هتل، اون دوست تونجایی که توی رستوران دیده بودتشون رو میبینه و فکر میکنه که آها عبدالله خان به خاطر اون هوایی شده اومده توی هتل. زن از آسانسور میره بالا و سالکیمم از پله ها تون میره بالا که بهش برسه. وقتی که با هم دیگه روبرو میشن، زن با خوشرویی باهاش صحبت میکنه و به سالکین میگه با لباس خواب و پالتو هم از پله ها اومدین بالا. سالکین خیالش راحت میشه که اتاق عبدالله خان اون یکی نیست و میره داخل اتاق عبدالله خان و دنبال یه زنی میگرده. بعدم که پیدا نمیکنه بهش میگه یا من امشب اینجا میخوابم یا با من بلند میشین یا میریم خونم. عبدالله خانم میگه باشه بیا بریم. سر صبحونه عبدالله خان به فاتح میگه بیا بشینیم با هم دیگه یه موقع صحبت کنیم و من واقعا روشو ندارم که برم به نیلای بگم برگرد خونه. باید یه کاری بکنیم. سالگین میگه من اشتباهاتم رو قبول میکنم. میرم دم در خونه آذرخش خانوم، داخل نمیرم ولی با نیلای صحبت میکنم و میارمش. عابدین همراه زنش میاد پایین و به اصیل میگه اون کامنتار رو خود یودوم با هکر درست کرده بودن. از اونورم زنگ در زده میشه و آیشه میره جواب میده و دستبند آسوده رو میاره. میگه یکی از آشناهای ایلک نور بود.
گفته که توی مهمونی زنونه جا گذاشته. اونجا همه میفهمن که ایلکنور رفته سر جعبه دستبندای آسوده و ایلکنور هم خیلی ضایع میشه. سالکیم اول میره دم در خونه روقیه مادر ریایی. کلی حرف بهش میزنه و میگه شما عجب آدمایی پس فطرت و متجاوزی بودین و من خبر نداشتم. سفتاب وقتی از فتحی متوجه شده بوده که چه اتفاقی افتاده به همراه آیشه کوچولو رفتن دیدن نیلای. مصره که نیلای رو با خودش ببره خونه و زندگیشون به روال عادی برگرده. اما نیلای بهش میگه تو این مدت تو بهم خیلی آسیب زدی. حتی نورسما بیشتر از تو برای من مادری کرد. من سر کار برمیگردم ولی راجع به برگشتن به خونه باید فکر کنم. فاتح به خونه تنجای اومده تا با زنش سنگشون رو وا بکنن و صحبت کنن. اولش خیلی با هم دیگه بحث میکنن. فاتح از این ناراحته که چطور باشاک برای بچه خودش نتونسته مادری کنه. احساسات زیادی بینشون رد و بدل میشه و در نهایت هر دو به همدیگه ابراز علاقه میکنن. الیف رفته پیش دکتر جراح زیبایی و میخواد برای خودش سینه‌های پروتزی بذاره و عکس دوست تونجای رو نشون میده و میگه میخوام دقیقاً همینطوری بشم. از یه مدرسه زنگ زدن به الهامی و گفتن که میخوایم باهاتون کار کنیم. در واقع این کار رو اصیل برای الهامی پیدا کرده بوده. همه چیز اوکیه، قرار میشه الهامی بره اونجا کار کنه تا وقتی که میاد توی راهرو اسم اصیل رو روی کتابخونه میبینه. اصیلم یودوم رو صدا میزنه و کارایی که کرده رو تو صورتش میزنه و میگه هکرم اعتراف کرده. تو هم از اینجا اخراجی. یودوم شروع میکنه به داد بیداد کردن و میگه تو با من رابطه گرفتی. حالا داری منو اخراج میکنی؟ تو زخم عشقت رو با من جبران کردی. سالگیم اومده جلوی خونه آذرخش رو میخواد نیلای رو توی ماشین ببینه. آذرخش هم اصلا مایل نیست که سالگیم بیاد به خونش. سالگیم شروع میکنه به دلجویی کردن و میخواد نیلای رو برگردونه به خونه. نیلای بهش میگه من بدون پدر و مادر بزرگ شدم. ولی تو یادت سعی کردی با مامانم بهم ضربه بزنی؟ الانم سر سفرت اونایی که میخواستی هستن. خواهرم نیست، من نیستم، کسای دیگرم میفرستی برن. سالگیم میگه دخترم، منم یه دختر دارم، تو هم مثل دخترمی. من نمیخواستم اینطوری بشه. رقیه‌رم رفتم نشوندم سر جاش. نیلای حرفشو قبول نمیکنه و میگه اصلا نگران من نباشین. از دورانتون لذت ببرین. ولی بدونین که زیاد طول نمیکشه. اونایی که تو اون خونه قد علم کردن آخر عاقبت خوشی نداشتن. تو این سکانس نیلای التیماتومش رو به سالکیم داد. هممون میدونیم که نیلای چشم بینای سریال بوده. حالا به خاطر اینکه دختر نویسنده این سریال هم هستش یه جوره این نقش رو بهش دادن. به سالکیم گفتش که آخر عاقبتت مشخص میشه. اونایی که قد علم کردن عاقبت خوبی نداشتن. باید ببینیم که چه اتفاقی برای سالکیم میفته. ولی اگر دقت کرده باشین نیلای که حالا داره دم از کارما میزنه خودش داره کارما پس میده. یادتونه چه بلایی سر گرکم آورد؟ اومد با گوشی عکسش رو نشون داد، عکسش با عمر رو نشون داد. دقیقاً همون کار رو الیف باهاش کرد. یادتونه اون زمان با پنبه هم دستی میکرد، میرفت تمام میز شعله یا آلو رو به هم میپاشید؟ الهامی حالا که فهمیده اصیل میخواسته براش کار پیدا کنه و بهشون کمک کنه میاد خونه و ناراحتیش رو سر نورسما خالی میکنه. یودومم به دیدن آذرخش میاد ولی داستان رو اونجوری که خودش میخواد تعریف میکنه و میگه اصیل به خاطر اینکه با من رابطه برقرار کرده منو اخراج کرده. عابدین با یه دسته گل به دیدن سفتاب میره. چیزی نمونده که بینشون یه ارتباطی شکل بگیره که همون موقع زنگ در زده میشه و ایلکنور که عابدین رو دنبال کرده بوده رو پشت در میبینن. ایلکنور شروع میکنه به سر و صدا کردن و دعوا کردن و تحقیر کردن سفتاب. سفتاب هم عابدین رو بیرون میکنه و میگه بیا شوهرتو از اینجا ببر و ترشی بندازش. آذرخش به اصیل زنگ میزنه و میگه خواهر یکی از دوستام یودوم. نمیتونم ازت نپرسم که چی شده و قرار میشه که فردا که رفت سر کار با هم دیگه صحبت کنن. همون موقع نورسما میاد توی اتاق اصیل و بازخواستش میکنه که چرا این کارو کرده. اصیل میگه من گفتم شاید یه نفعی برای تو داشته باشم، به خاطر همین این کارو کردم. نورسما شروع میکنه به داد زدن و با بغض میگه
من میخوام زندگیمو سر و سامون بدم ولی تو مدام از یه جایی پیدات میشه. لطفاً دیگه به زندگیم نفوذ نکن. اصیل با اشک رفتن نورسما رو تماشا میکنه و پیش خودش میگه در اصل تو اجازه بده که فراموشت کنم. عبدالله خان ساکشو بسته که به مسافرت کاری به آلمان بره. سالگیم فکر میکنه که وای الان یه خبری شده و عبدالله خان داره میذاره از خونه میره بیرون و فرار میکنه. عبدالله خان میگه برای من این کارا پیش میاد. تو هم بشین سر سفره و با بچه‌هات لذت ببر. ایلکنور و آبدین وقتی میان خونه، ایلکنور شروع میکنه به ناراحتی کردن که آبدین رفته دیدن سفتاب. اصیل آبدین رو با خودش میبره بیرون و میشینن یکم مشروب میخورن و با آبدین میگه اگر میخوای این دختر رو طلاق بدی و طلاق بگیری من حمایتت میکنم. بذار یه بارم عشق برنده بشه. باشاک و فاتح برگشتن سر میز شام و حالا سالکیم که از همه چیز فارغ شده افتاده دنبال این موضوع که اون پسره که اومده بود گفت مادرم کیه جریانش چی شد. باشاک و فاتح هم جواب خاصی بهش نمیدن. بعد که میرن توی اتاقشون سعی میکنن که زخمشون رو التیام بدن و باشاک هم متوجه میشه که تونجای نوش رو به فرودگاه برده. سفتاب مست و پاتیل اومده خونه نورسما که قهوه آخر شبش رو اونجا بخوره و یکم پرت و پلا میگه و خوابش میگیره. چون جای خواب ندارن تصمیم میگیرن که الهوی با ماشینش برسونتش به خونش. سفتاب داره تو ماشین برای خودش میخونه و میزنه و میرقصه که آسوده زنگ میزنه به الهوی. سفتاب وقتی میفهمه آسوده است گوشی رو میگیره و بهش میگه ملک آسوده، عشق در خونتو زده اما تو مرغ عشق منو کشتی. تو قاتل عشق هستی. یائیز فراری دوستاشو با خودش همراه کرده و اومدن جلوی خونه عمر رو کتک میزنن و بیهوش میکنن و با خودشون میبرن. تونجای داره نوش رو بدرقه میکنه که همون موقع عبدالله خان وارد فرودگاه میشه و این صحنه رو میبینه. وقتی از تونجای میپرسه، تونجای میگه یکی از آشناهامونه. عبدالله خان میگه نکنه این آشنا همون نوتونه. خب سکانس آخر سریال هم که راز جیمو داره کم کم لو میره و همه میفهمن. عبدالله خان متوجه شد که تونجای در واقع نوه خودش رو آورده داره بدرقه میکنه. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. هر نظری که دارین دوست دارم توی کامنت ها بنویسین. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.